سلام امیر جون، خیلی خوش اومدی. ممنونم ازت که دعوت منو قبول کردی و امیدوارم که صحبتهای امروزمون بتونه برای همه کسایی که این ویدیو رو میبینن مفید باشه و بهشون کمک بکنه و قطعا هم همینطوره. با اطلاعات شما و با راهنماییات قطعا همینطورم خواهد بود. با امیر جون دم شما قربان. گرم که دعوت کردی. من خیلی خواهش هم میکنم. اتفاقا مشتاقم که انجامش بدیم، ببینیم به کجا میرسه. مرسی، ممنونم ازت. همین جون یه ذره خودتو برای بقیه معرفی بکن. اهل کجایی؟ چند سالته؟ چی کار میکنی؟ یکم درباره خودت لطفاً برامون بگو. حتما. من امیرم، از تهران به دنیا اومدم. یه چند سالی این ور اون ور دنیا زندگی کردیم. الان مکزیکیم. شغلم تهیه کنندگی ویدیوه و الان توی یه دانشگاهی در شمال شرقی مکزیک مشغول کارم توی بخش ویدیو پروداکشن یا همون چقدر تولید ویدیو. آره. چقدر عالی، چقدر عالی. شما یکی از اولین نفراتی بودی که من توی مکزیک شناختمه. چهار سال و نیم پیش اولین نفراتی بودی که گروه فیسبوک ایرانی های مقیم دوست مکزیک داشتیم رو کامیونیتی نوشتی. بسازیم و بزنیم. آره، آره، یادش بخیر. دقیقا الان 4 سال 4 سال و نیم گذشته از اون موقع و توی جایی مثل مکزیک که خیلی ایرانی نیست، البته هستن و روز به روز هم دارن ایرانی های بیشتری اضافه میشن توی مکزیک، ولی جایی که خیلی ایرانی نیست، آدم دلش میخواد هموطناشو پیدا بکنه، همزبوناشو پیدا بکنه، باهاشون صحبت بکنه و افرادی مثل شما که همین که خودتون، هم خودت هم نیوشا جون، خیلی افراد در واقع خیلی دوست داشتنی هستین، هم واقعا که هم زبونی و هم صحبتیه، واقعا خیلی ارزشمنده. خیلی ممنونم خوشحالم ازت. که شماها رو ممنونم ازت. پیدا کردم. زنده. همینجوری جون، چی شد اومدی مکزیک؟ برامون یه ذره تعریف بکن، اصلا چرا مکزیک رو انتخاب کردی؟ گفتی چند جای دیگه زندگی کردی، کجاها زندگی کردی؟ دلیل اصلی مهاجرتت به اینجا چی بود؟ والا قبل مکزیک ما یه چند سالی مالزی زندگی کردیم و یه چند سالی هم گرجستان و یه بقیهش هم که ایران بودیم و اوایل. و دلیل اصلی که اومدیم اینجا این بود که نیوشا همسرم یه دونه بورسیه پیدا کرد توی همین دانشگاهی که الان من مشغول به کارم و اپلای کرد و تست جی آر ای و آیلس و اینجور چیزها بود و داد و اسکالرشیپ رو گرفت و ما اومدیم اینجا. ولی همه دلیل اون نبود. ما از قبلش خیلی همیشه دوست داشتیم مکزیکو ببینیم. حالا خیلی از ایرانی‌ها شاید خیلی همیشه دوست دارن این همسایه بالایی رو داشته باشن، ولی ما این پایین رو بیشتر دوست داشتیم ببینیم. و وقتی هم که نیوشا تونست بورسیه رو بگیره و اومدیم دیگه خیلی خوشحال بودیم. و یه ذره اوایلش بر من سخت بود چون که هم به خاطر زبان و این داستانا و کار پیدا کردن اینجور شرایط یکم سخت بود، ولی افتاد رو غلطک دیگه. یواش یواش همه چی ردیف شد و نیوشا درسش تمام شد، رفت سر کار، منم که سر کار، و دیگه زندگی ادامه داره دیگه. چقدر عالی، چقدر عالی. این قضیه مثل چند سال پیشه؟ چون میخوام ازت اگر که امکانش هست یه ذره بحث گرفتن ویزا، بورسیه گرفتن، مثلا اگر کسی بخواد، داره این ویدیو رو میبینه و دوست داشته باشه تحصیلی به مکزیک بیا، یه ذره اطلاعات بیشتری اگر که بهمون بدی ممنونت میشم. درسته که مال چند سال قبل احتمالا، ولی آره، 4 سال و نیم پیش بود تقریبا میشه گفت. آره، 4 سال و نیم پیش. و اون موقع این دانشگاهی که من کار میکنم، تکنولوژی کد مونتری، بورسی های خوبی داشت، هم برای مستر هم برای پی اچ دی. الان مثل که اکثر بورسیه هایی که میدن برای پی اچ دیه. و فکر تا اونجایی که من میدونم فکر نمیکنم دیگه برای مستر چیز بدن، اسکالرشیپ بدن. ولی خب اسکالرشیپش دو بخش بود. یه بخش توشن فی و شهریه و داستان ایناست که دانشگاه حالا پرداخت میکنه و برات کنسلش میکنه. یه بخش دیگه حمایت دولته که یه سازمانی به اسم کناسیت که اونها میان از دانشجوهای خارجی و حتی مکزیکیا میان بهشون حمایت میکنن و یه ماهیانه پولی میدن. حالا بر اساس مقطع تحصیلی که دارین این چیز ماهیانه فرق میکنه. حالا اون موقع ها برای مستر بود، فکر میکنم اولوش
12,000 پزو و برای پی اچ دی بود فکر میکنم 17,000 پزو، ولی قطعا الان بیشتره چون هر سال داشتن بیشترش میکردن. یعنی من یادمه که آره. آخرین سال مستر نیو شد ماهی 12,800 اینا بود، ولی ما شروع کردیم 11 و خورده ای بود. و اینکه پروسش هم پروسه تقریبا سرراستی، شما میگردی اینجا اسکالرشیپ پیدا میکنی، اسکالرشیپی که حالا فول فاندد باشه، سوپروایزرت پیدا میکنی، پروژت اگه الاین باشه با اون آدم خب مذاکره میکنین و اپلای میکنین برای اون پوزیشنی که هستش، حالا چه پی اچ دی چه مستر. و دیگه اگه قبول بشی هم که دیگه میری دنبال وقت سفارت و داستان اینا. ولی خوبیش اینه که سفارت مکزیک برای دانشجوها خیلی همه کار اصلا بی نهایت ساده تر از هر جای دیگه. یعنی شما وقت میخوای بگیری 2 سوته وقت میگیری چون که دانشجویی. عرضم به حضورت اینترویو میخوای بری، مصاحبه میخوای بری، اول نفر شما میری بدون هزینه میری. چرا؟ چون که دانشجویی. و همه پروسش خیلی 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 روون و راحت انجام میشه. و حال بماند که من خودم ریجکت شدم توی مصاحبه مکزیک اومدنم، چون که خب ما سالیان سال بیرون ایران زندگی میکردیم. من نه حساب بانکی داشتم ایران، نه خونه داشتم، نه زندگی، هیچی تو ایران نداشتیم. و کنسول خب گفتش که نه خب تو باید حداقل یه 6 ماه چه میدونم تا 1 سال به من گردش حساب نشون بده. و که واقعا خب من هیشکی بودم تو ایران. و آره در نهایت ما یه حساب بانکی اونجا باز کردم و یه 6-7 ماه گردش حسابم و اینا رو بهشون نشون دادیم و در نهایت هم ویزا رو گرفتیم و اومدیم اینوری. درسته. من شنیدم که دانشگاه مونتری یکی از دانشگاه‌های هم خوب مکزیکه، هم یکی از گرونترین دانشگاه‌های مکزیکه. آره بی نهایت گرون. یه عدد بهت میگم که فقط سود بکشه سره. 400,000 پزو فکر میکنم ترمی برای چیزه مهندسیه. برای رشته‌های مثلا من آره برای رشته‌های من که مثلا سوشال ساینس و چی میگم علوم انسانی و اینجور چیزاست 280,000 پزو ترمی. خیلی اصلا دانشگاهیه که شما اگه بخوای همینجوری واردش بشی بدون بورسی و اینا خیلی باید دست تو جیبت باشه. آره امکانش هست. بچه‌های زیادی هم من شنیدم که بچه‌های دانشجوی زیادی، ایرانی‌های زیادی توی شهر مونتری زندگی میکنن. بیشتر رشته‌هایی که مثلا دانشگاه مونتری، اولا که اگر میشه بهمون بگو که رتبه دانشگاه مونتری نسبت به مثلا دانشگاه‌های آمریکا، کانادا یا کشورهای آمریکای لاتین در چه سطحیه، توی چه رنکینگیه و بیشتر رشته‌هایی که قبول میکنن، حالا چه برای بورسیه چه برای کسی اگر خودش بخواد بیاد اینجا هزینه بکنه، چه رشته‌هایی هستن؟ اوکی ببین من واقعا رنکینگ تک مونتری تو دنیا بلد نیستم. میدونم که تو لاتین آمریکا سوم، تو مکزیک اوله توی دانشگاه خصوصی. این همینش هم یه رتبه خیلی خوب و بزرگه. آره بابا آره. نه اوکی توی دنیا 184 توی کیو اس رنکینگ. آها اوکی. هنوز خیلی خوبه، زیر 200 ولی خب مثلا عالیه چه میدونم زیر 100 هم نیست دیگه. ولی نه 184 واقعا رنکینگ خفنیه برای دانشگاهی که هست. و اینکه خب دانشگاه خصوصیه، میدونی اینجا دانشگاه رنگ بالاتر هم هستش توی همین مونتری، مثل اونام اونی که اونا رنکینگش بالاتره. ولی خب داستان اینه که اونا دولتی هن. 1 2 این که بورسیه هاشون کمتره، 3 این که تقریبا همه چی داره اسپانیش درس داده میشه. ولی خب مثلا توی تک مونتری تا اونجایی که من میدونم مستر و پی اچ دیش همشون انگلیسی هن. و تمرکز رشته هاش هم بیشتر همه سمت مهندسی و علومه. یعنی علوم چی میگن اپلاید ساینس و مهندسی و ترکیبش بالا با بیولوژی. مثلا چه میدونم هر رشته‌ای که میتونه بایو رو با انجینیرینگ قاطی بکنه، یا مثلا نانو تکنولوژی و نمیدونم الکتریکال انجینیرینگ و بیشتر سمت ایناست. وگرنه مثلا برای چه میدونم آرت و سوشال ساینس و اینجور چیزا اصلا نه. تک مونتری نه توش خیلی قویه، نه اصلا اسکالرشیپی داره توی اون حوزه ها.
تمرکز اصلی تکنولوژی کد مونتری بیزنسه، اینو یادم رفت بهت بگم. قدرتمندترین دانشگاه بیزنس تو کل لاتین امریکا و هر کی که بیزنسشو میخونه میاد بیرون یه استارتاپی چیزی میزنه و میره پولدار میشه. یعنی تقریبا همه گریجویتاشون خیلی خفن در میان، مخصوصا اونایی که لیسانس اونجا درس میخونن. حالا لیسانسش به اسپانیشه، ولی تا اونجایی که من میدونم اگه لیسانس تو تک مونتری بخونی دیگه بار زندگی تو بستی. مثلا مستر یا پی اچ دی تو بگیری، مدرکشو داشته باشی، بعدا هر جای دنیا بخوای بری، مخصوصا این ورتر دنیا، یعنی بخوای آمریکای، کانادای، جایی با این مدرکی بری، خیلی تحویلت میگیرن چون که از تک مونتری فارغ التحصیل شدی. آره. خب راجب یه ذره راجب مکزیک، راجب زندگی بگو، راجب زندگی تو مکزیک. حالا توی شهری هستی یه ذره بیشتر شهرتون برامون بگو. ایلان ماسک هم وقت پیش اومده بود حسابی قوقا به پا کرده بود، شاید یه سریا نمیدونن، راجب اون برامون بگو. راجب درآمدا، هزینه ها، چون مونتری متفاوته با شهرهای دیگه. مونتری قشنگ تافته جدا بافته است تو کل مکزیک. یه تایمی هم میخواست جدا بشه باز خودش، یعنی مثل تگزاس که تو آمریکا فاز بود یه تایمی جدا بشه، اینا هم فاز گرفته بودن. هنوز هست بازش، هنوز آره. ولی بعداً به غلط کردن افتادن سر مخصوصا داستان. ما یه داستانی داشتیم 2 سال پیش سر تابستون و بیابی که اصلا خیلی اذیتمون کردن و داستان این بود که بقیه استیتا به مونتری آب نمیدادن چون که مونتری تو دایم بیابی اونا به اونا آب نداده بوده. و خب نمیدونم حالا داستان فدرال با چی میگن سیستم استانی با ایالتی خیلی متفاوت. نه هر ایالتی ساز خودش رو میزنه، قانونش فرق داره، زندگی توش فرق داره، هر گواهینامه‌اش فرق داره. و اینکه آره این ایالت ما که نوئو لئون باشه و شهر ما که مونتریه، انگاری که خیلی هم همچین دوست نبوده با بقیه ایالت‌ها اینجا و سر تابستون پیارسال ما خیلی سخته. یه بارش شد مریم جان که ما 11 روز پشت هم آب نداشتیم، یعنی زندگی و خودمون و همه چی به فنا بود. ولی از اون ور خب خیلی شهر به نسبت بقیه شهرهای مکزیک، البته من اینش رو دوست ندارم، ولی خیلی شهر مدرنیه به نسبت. انترتینمنت، بحث سرگرمی توش خیلی راحت و اکسسبل و زیاده. مثلا توی هر خیابون یه سینما هست، یه بار هست، یه کلاب هست که بخوای بری تفریح داشته باشی، بولینگ و نمیدونم فلان و بهمان. و خب یکی از پولدارترین شهرهای، در واقع پولدارترین شهر مکزیک و یکی از پولدارترین شهرهای آمریکای لاتینه که حالا توی همین نوئو لئون یه شهری هستش مطمئنم میشناسی به اسم سان پدرو که اونا دیگه میشن پولدارترین شهر کل آمریکای لاتین. آره، ولی اینا هیچکدوم به این معنی نیست که اینجا شهر بی نهایت گرونیه. نه، خیلی خیلی همه چی اینجا به نظر من معقوله نسبت به درآمدها. گرونتره خیلی از مکزیکو سیتی یا شهرهای دیگه مثل پوئبلا یا گوادالاخارا، اینا خیلی گرونتره همه چیش، ولی کن همون قدم خب حقوقا بالاتره، یعنی اصلا can't complain واقعا. و خیلی از دوستانی که من اینجا دارم که دارن کار میکنن، تقریبا میتونم بگم 80% دوستای مکزیکی من اینجا هیچ کدوم مال مونتری نیستن. یه جورایی هاب خیلی خوبیه برای کسایی که میخوان کار بکنن و درآمد یکم بهتری داشته باشن نسبت بقیه شهرهای مکزیک و زندگیشونو مثلا اینجا یه جورایی راه بندازن. ولی از اون ور اصلا به شما حس اینو نمیده که رفتی مکزیک. یعنی ما روزی که اومدیم مونتری گفتیم که بابا ما میخوایم بریم مکزیک، آخه اینجا که مکزیک نیست، اینجا آمریکاه، اصلا همه چی هایوی بزرگ، پلازاهای نرغول فلان، اصلا هیچ چی شبیه نه مکزیک نه فرهنگ اینجاست نه رنگبندی مکزیک. میدونی مثلا شما میری شهرهای دیگه مکزیک انقدر رنگ‌های زیبا و کانترست‌های عجیب میکنه تو چشت کیف میکنه، ولی نه اینجا همه یه سری مربع مکعب سفید و خاکستری کنار هم و میشن خیابوناشو. ولی باز میگم هم خیلی ما حالمون اینجا خوبه، هم خیلی حالمون اینجا خیلی وقتا بده، چون که مقایسهش میکنیم. مثلا هر وقت که میریم سفر از سفر برمیگردیم میگیم ای، میدونی چی میگن؟ ای بابا دوباره اینجا و اتوبان و فلان، اصلا خیلی خیلی اینداستریال و کامرشال همه چیش. مثلا با یه شهری مقایسه میکنیم مثل گواناخواتو که همه چیش زیبایی و جادو و رنگ و فضاهای خوش‌طعم و
قیمت‌های ارزون و فلان، نه میای مونتری میخوره تو سرت. آخه ببین دقیقا این احساسی که میگی اینجا توی شهریه که من زندگی میکنم همین جوریه دقیقا. همش به خاطر این خونه ما مرز که دیگه، این نزدیکیم. مرز لامصب اگر که آفرین. نبود ما آفرین. زندگیمون خیلی شاید بامزه تر از این حرفا بود. ولی با دقیق. به خاطر همین که این مرز این بالای سرمونه، مثل شهر شما یا شهر ما، خب خیلی فسیلیتی ها هم هست. مثلا ما اینجا یه سری فروشگاه هایی داریم که بقیه مکزیک ندارن، یه سری خدماتی داریم که بقیه جا، مثلا آمازون من میدونم که بچه‌هایی که شهرهای دیگه‌ن کلی باید پول دلیوری بدن و کلی باید وایسن تا بیاد. ما اینجا همه چی از آمریکا سفارش میدیم، یک روزه هم میاد بدون پول دلیوری. میدونی خیلی خوب این یه سری پرکای اینجوری داره که میصرفه. ولی خب برای کسی که دنبال مثلا فرهنگ و چه میدونم هنر و زندگی مکزیکی باشه که طعم مکزیکو بچشه، نه واقعا شهر انتخاب درستی نیست مونتری. درسته و یکی از دلایلش هم دقیقا همون جوری هم که داری میگی، به خاطر نزدیک بودن به مرز، شهرهایی که شمالی مکزیک هستن درآمد بهتری هم دارن. که کار ویدیو میکنه، مثلا آخر هفته ها اون سوار ماشینش میشه. حالا ویزا خب برای مکزیکی ها خیلی آسونه دیگه، یعنی 10 ساله مولتیپل انتری میگیرن و آخر هفته ها 3 ساعت ماشینشو میرونه میره تگزاس، یه دونه مثلا عروسی چیزی فیلم برداری میکنه، برمیگرده و حقوق دلاری داره میگیره اونور رو کیفش هم میکنه. اینجور چیزای آره. این شهرهای مرزیش خوبه، ولی خب به خیلی چیزاش هم نمیارزه. درست. میگی حالا نمیدونم که توی مونتری هم هست. البته مونتری تا مرز یه ذره فاصلش بیشتره تا شهر ما انسنادا تا مرز، ولی توی شهر انسنادا و شهر روزاریتو که اینا حدوداً مثلا 70-80 کیلومتر بیشتر تا مرز فاصله ندارن، با سندیگو فاصله ندارن، خیلی آمریکایی زندگی میکنن که اینا خونه و زندگی و همه چیشون اینجاست، میرن سر کار صبح تا بعد از ظهر برمیگردن تو مکزیک زندگی میکنن، به خاطر مالیاتش، به خاطر هزینه های زندگی همه چی. اون دیگه میشه دریم لایف واقعا. تو دلار دقیقاً بیا اینجا 16 برابرش خرج میکنی دیگه. دقیقاً آره. همینجوریه. دقیقاً، یعنی خیلی زیادن و هر روز هم تعدادشون داره بیشتر میشه. قبلا فقط افراد بازنشسته می اومدن، ولی الان دیگه جوونا اونم بابا برای چی باید مثلا ما $2000 بدیم برای اجاره خونه، میایم مکزیک $500 میدیم و بقیه پولمونو. دقیقاً البته دیگه از بعد کرونا هم که دیگه کارا ریموت شد و مردم دیگه از خونه کار، اونا که دیگه اصلا دیگه زندگی میکنن دیگه، کلا تو مکزیک زندگی میکنن اگه یه وقتی بخوان برن اون. همینجا گفتی که خودت کار میکنی و میخوایم که یه ذره لطفاً برامون از شرایط کاریت بگی و اینکه از دوستای مکزیکی آیا تا حالا ایرانی دیده بودن؟ وقتی بهشون میگفتی ایرانی هستی عکس العملشون چجوری بود؟ و اصلا کار پیدا کردن برات آسون بود، سخت بود، چقدر به زبان احتیاج داشت؟ خب بذار از اون سال فانه شروع بکنیم که ایران و ایرانی. نه فکر میکنم تا الان تجربه شخص من 90% وقتایی که گفتم من ایرانیم نمیدونستن ایران کجاست و باید میگفتم که یه جایی نزدیک ترکیه، بین ترکیه و مثلا هندوستان و افغانستان. بعد جالبیش اینه برام که مثلا افغانستان رو میدونن، خب obviously به خاطر اخبار و فلان، ولی مثلا ما که ایرانیم بغلشیم نمیدونن. خیلی هم که طبق معمول خب اشتباه میگیرن با عراق، یعنی وقتی که میگی ایران اصلا ذهنشون میره سمت عراق. اونایشون که میشناسن خدا رو شکر تماما چیز بودن، یعنی تماما با یه برداشت مثبت به ایران نگاه میکردن و همشون هم به اسم پرسا میشناسن دیگه. ما رو هنوز به اسم چه میدونم امپراتوری پرشیا میشناسن و فلان اینها و یه سری خبر از اون دوره دارن و فکر میکنم که مجاریتی نمیدونن ما کیم، چی کاره ایم، کجای دنیاییم و اونایشون هم که میدونن خیلی خیلی
مال قبله اطلاعاتی که دارم. تاریخ بیشتر میدونم. آره این تجربه من. ولی حالا استثنا این وسط داره دیگه. مثلا من با یکی داشتم حرف می‌زدم گفتم ایرانی هم، گفت ایرانی فلان فیلم کیارستمی رو مثلا دیدی؟ گفتم که آره. تو چجوری دیدی؟ گفت من تزمو رو جعفر پناهی نوشتم نمیدونم. کل بعد رفتیم خونه‌شون مثلا کلکسیون کل فیلم‌های اوریجینال نمیدونم کیارستمی رو داشت، مجید مجیدی رو. مثلا یه سری اینجوری هم هستن که خیلی درگیر ایران و فرهنگ ایران، ولی خب خیلی کمه دیگه. اصلا نمیشه خیلی روش چیز کرد، یعنی آماری نگاش کرد. آره ولی خب راجب کار بخوام صحبت بکنم، من شخصا پدرم در اومد تا کار پیدا کنم. من تقریبا من 3 دوره کار پیدا کردم اینجا، یعنی 3 دوره کارم رو عوض کردم. اولش که اصلا فریلنس بودم، سعی میکردم تا جایی که میتونم، چون من اصلا کارم عکاسی و فیلم برداری یه جورایی کنارش انجام میدم، ولی کل کاری که انجام میدم انیمیشن و گرافیک و نمیدونم ویدیوی موشن گرافیک ساختن و کامرشال اینجور داستانا بود و حالا قاطیش یه ذره فیلم برداری اینا بود. ولی اوایل اینجا فقط میتونستم یه ذره مانور بدم رو کار خدماتی، یعنی این که مثلا من و دوربینم یه خدمتی به تو بدیم و یه پولی در بیاریم، که اصلا به جایی هم نمیرسید واقعا. و من شروع کردم این ور اون ور گشتن، موستلی توی لینکدین. اینجا خیلی لینکدین جدیه براشون و خیلی هم استفاده میکنن همشون. توی لینکدین هی گشتم و هی ایمیل به این بفرست به اون بفرست. و یه سایت دیگه بود که حالا برای شغل منه بیشتر، یعنی فقط مال گرافیک دیزاین و ویدیو نمیدونم کار صوتی تصویریه بیشتر اون سایته، که به اسم توتو، که حالا برات لینکشو میفرستم که اگه دوست داشتی بذاری، که اونجا هم مثلا پر از چی میگن وکنسی های مختلف بود که میتونستی بری ایمیل بدی ببینی چه خبره و فلان. و من در نهایت موج اول کارم یه چیزی یادم نیست عدد دقیقشو، ولی فکر می‌کنم 217 تا جا اپلای کردم و از اون 217 تا جا 2 تاشون به من جواب دادن و با یکیشون بالاخره تونستم مصاحبه کنم و همون یه دونه هم کارو گرفتم. و مشکل معضل اساسی من زبان اسپانیایی بود دیگه، چون که خب من انگلیسیم خوبه، مثلا انگلیسی یه تایمی درس میدادیم ممر درآمدمون بود، ولی اسپانیایی خب اصلا بلد نبودم و خیلی برام سخت بود یادگیریش و نمیتونستم هم دست رو دست بذارم بگم خب 6 ماه 9 ماه زبان میخونم تا زبان یاد بگیرم و یه کار میکردی دیگه. خلاصه زندگی رو باید راه بندازه. برای همین یه جایی رو پیدا کردم که گفتن که نه اوکی ما هممون انگلیسی حرف میزنیم، اگه دوست داری بیا اینجا با هم مصاحبه کنیم. مصاحبه کردیم و انجام شد و یه ایجنسی خیلی کوچولویی بود، کلا 6 7 نفر بودیم که در نهایت من اونجا نمیدونم فکر می‌کنم نزدیک 7 8 ماه کار کردم. بعد یه جای دیگه اپلای کردم که یه ایجنسی خیلی بزرگ و خفنی بود اینجا توی مونتری به اسم ماخادما، که اونجا خب سایزش اصلا خیلی بزرگتره، نزدیک 100 نفر اونجا کار می‌کردن و فلان، که دیگه اونجا اپلای کردم. و اینا هم سوال اولی که از من پرسیدن اینه که خب تو اسپانیش تو می‌خوای چیکار بکنی؟ چون که تو ببین مخصوصا کار من که ویدیو تو یا یکی داره حرف میزنه یا یکی میخواد حرف بزنه، یا اگه کسی داره حرف نمیزنه یه نوشته‌ای تو تصویر، تو در نهایت باید این زبانو بالاخره بدونی دیگه تا بتونی این کار رو انجام بدی. و من گفتم که من دارم میخونم، واقعا هم داشتم میخوندم، گفتم دارم میخونم هر روز یاد میگیرم بهترش هم میکنم، تو منو بگیر من بهت قول میدم که کارم انجام بدم به بهترین نحو. که گرفتنم و بعد یه سالم پروموت شدم و سینیر شدم و در نهایت از اونجا اومدم بیرون و توی تکت مونتری اپلای کردم و اینجا هم که شد. به نظر من ورودیش فقط این بود که یعنی چی میگم پیش زمینه نیازش این بود که یه جایی من دستمو بنگ بکنم که به جای بعدی بتونم بگم ببین این منو گرفت همه چی ردیف بود، خب تو هم منو بگیر همه چی ردیفه. و وقتی که خب این اتفاق دوبار افتاد توی تکت مونتری که خب اپلای کردم، خب باحالیش این بود که 2 جا قبلش کار کرده بودم دیگه و اینا گفتن که خب چیکار میکنی؟ گفتم که ببین من 3 سال تو این بودم، 1 سالم تو این یکی شرکت بودم، خب وقتی تونستم این همه پروژه رو دلیور بکنم قطعا یعنی میتونم از پسش بر بیام. و خب طبیعیه که تو این 3-4 سالم خب خیلی بهتر و بهتر شد اسپانیایی و الان که توی تکت مونتری هم کلا همه چی تقریبا میشه گفت به اسپانیاییه، یعنی همه میتینگامون اسپانیاییه، همه پروژه‌ای که انجام میدیم اسپانیایی و بیسیکلی کلا انگلیسی چیزی نداریم، یعنی همه چی داره اسپانیش تولید میشه ساخته میشه برای مخاطب اسپانیش زبان.